که یک زن شوهرش حبس 20 ساله 30 ساله است نمیتونه بیاد پیشش و این زن در حرجه، خب مردم نمیتونه طلاق بده، دسترسی بهش نیست. خب ما جعل علیکم فی الدین من حرج مال اسلامه یا نه؟ خب حرجه براش. لا ضرر فی الاسلام. اگه این زن فقیرم هست وقتی که شوهر نداشته باشه درآمد نداره، لا ضررم در اسلام یعنی جز احکام اسلامه. لا ضرر لا حرج میگه که این را حاکم شهر میتونه طلاق بده، یعنی قدر متیقنش حاکم شهر هست. نه هیچ که غیر حاکم این حق نداره. این حق مال امام معصوم علیه السلام. ابتداءً وقتی که امام معصوم غیبت کبرا بود به خاطر ادله ولایت، حالا ولایت عامه کسی بگه یا کسی مثل شیخ انصاری ولایت حسبه بگه، میشه فقیه جامع الشرایط. آره اگه دسترسی به فقیه هم نبود سایر مؤمنین این ولایت دارن. اگه دسترسی به مؤمن هم نبود یعنی عادل، غیر عادل هم همین ولایت داره. واسه که بنا نیست این زن بی تکلیف بمونه در حرج. خود قرآن گفته ما جعل علیکم فی الدین من حرج. وقتی ما جعل علیکم فی الدین من حرج این زن را از حرج در میاره.